هارمن کاردن توی طراحی نور این اسپیکر به قدری خلاقیت به خرج داده که میشه ساعت‌ها راجعش صحبت کرد. اورا استودیو 4. سلام هیلاتلیو عزیز. سری اورا استودیو هارمن به وضوح یکی از زیباترین اسپیکرهای دنیاست و واسه همین وقتی نسل جدیدش اومد من خیلی ذوق کردم و منتظر بودم تا برسه استودیو هیلاتل و ما بررسیش کنیم. پس چنل ما رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو همین الان یه لایک بندازید پایینش تا آخر این ویدیو همراه ما باشید که می‌خوایم بررسی مفصلی بکنیم این اسپیکر رو و یه مقایسه هم با نسل قبلیش یعنی اورا استودیو 3 هم انجام میدیم. اصلا میشه از طراحی شروع نکرد؟ بذارید از طراحی بررسی رو شروع کنیم. چارچوب کلی طراحی مثل نسل‌های قبله، یعنی یه قسمت شیشه‌ای و یه قسمت پارچه‌ای که البته طرح شیشه‌اش مثل نسل قبلی دودیه، منتها کمی این رنگ دودیش پررنگ‌تر شده. وزن اسپیکر 3.6 کیلوگرمه و ابعاد اسپیکر مثل نسل‌های قبلیه. تفاوت زیادی توی ابعاد و وزن نداشته. نسل 1 و 2 اگه خاطرتون باشه این قسمت باز بود، اما نسل 3 بسته شد که خوبه به خاطر اینکه چیزی داخلش نمیفته و اسپیکر ایمن‌تره. تو نسل 4 هم همچنان بسته است طراحی. قرارگیری جای دکمه‌ها که البته به صورت تاچ هست روی این نوار مشکی رنگه که نسبت به نسل قبلی بهتر شده. تو اورا استودیو 3 نمیدونم چرا دکمه پاور این پشت بود، بعد کم و زیاد جلو بود، بلوتوث با یه شکل برآمده‌ای یه جای دیگه بود، یکم آدم گیج میشد موقع استفاده از دکمه ها. اما این نه، قشنگ همه دکمه ها تقریبا تو قسمت جلویی دایره قرار گرفته، همه لمسی هستن و واضح هم هستن. یه دکمه دست خاموش روشن کردن نور داریم، یه دکمه افکت نور رو داریم، کم و زیاد پیر بلوتوث و خاموش روشن کل اسپیکر. اما شاهکار هارمن تو طراحی این قسمت داخلی و طراحی بی‌نظیری که روی رأس نورش انجام داد. این قسمت رو که نگاه می‌کنیم احساس می‌کنیم یه سری ساختمون بلند کنار همدیگه با یه نور خیلی زیبا نورپردازی شدن و یه شهری رو به وجود آوردن، شاید هم شبیه فضای شهرهای سایبرپانک باشه. این مکعب‌ها یا لوزیا کنار همدیگه اولا توی شیبی قرار گرفتن و خیلی زیبا طراحی شدن، هم تو قسمت بالایی تو قسمت پایینی تراکمشون بیشتره، تو قسمت میانی تراکمشون کمتر میشه. نکته خیلی جالب اینه که من اول فکر می‌کردم که اینا دونه دونن و نور از پایین داره پخش میشه، بعد متوجه شدم که نه، کل این قسمت یک پارچه است و در واقع اینا وصلن به هم دیگه. فقط اتفاقی که افتاده اینه که تو قسمت پایینی جنس و متریالی که استفاده شده کاملا شفافیتش بیشتره و هرچی میاد بالاتر این شفافیت کمتر میشه تا میرسه به نوک این مکعبا که کاملا سیاهه. نور از پایین شدت زیادی داره و هرچی به نوک این مکعبا میرسه تقریبا فید میشه و در مجموع یه نور امبینت خیلی زیبا تو کل این سطح اسپیکر ما داریم. قسمت وسطی هم اما متفاوت شده. توی نسل قبلی اورا استودیو 3 اگه یادتون باشه کلا یک پارچه ادامه داشت، اما اینجا یه فضای حفره مانند تو خالی ما داریم که از وسطش یه سطح مشکی صاف اومده بیرون که لبه‌هاش هم فریم کروم رنگ داره، هم دوباره یه خط خیلی نازک نور کار شده. اما نکته جالب اینه که شاید احساس کنید که قراره با صدای بیس این قسمت حرکت بکنه، ولی این اتفاق نمیفته که من احساس میکنم اگه حرکت میکرد جذابیتش بیشتر میشد. حالا این طراحی و این المان ها اومده روی اسپیکر هم ادامه پیدا کرده و به همون سبک مکعب یا لوزی شکل ما روی این قسمت شیشه‌ای طرح رو میبینیم که هک شده یا طراحی شده و در مجموع این قسمت کنار هم دیگه یه هارمونی خیلی جذاب رو به وجود آورده. توی نسل قبلی هم دقیقاً همون الگوی طراحی پایینی رو روی شیشه آورده بود، ادامه داده بود و دقت هارمن به این جزئیات اصلا آدمو به وجد میاره، اینکه توی طراحی تمام اینا داره رعایت میشه. میزان یا شدت روشنایی رو میتونید تغییر بدید. اگه فضاتون خیلی روشن باشه میتونید بذارید روی ماکسیمم شدت روشنایی و اگه فضاتون تاریک باشه میتونید میزان نور رو کم کنید. 3 تا لول مختلف داره که یکی از تفاوت‌های اصلی با نسل قبلی همین تغییر نوع رنگ‌ها و شدت روشنایی که میتونید انتخاب بکنید. اما بریم سراغ افکت‌های مختلفی که داره. با اضافه کردن این دکمه و 5 تا افکت مختلف شما میتونید که رقص نور این اسپیکر رو تغییر بدید. تمام طیف‌های رنگی رو نداره، ولی یه سری رنگ خاص که به طراحی این اسپیکر بیاد و اومده استفاده کرده و شما میتونید بین اونها تغییر حالت داشته باشید.
در مجموع قطعا طراحیش 10 از 10 و اگه میتونستم نمره بیشتری حتما بهش میدادم. اگه تو خونه این اسپیکر رو داشته باشید، یکی از اون وسایلیه که هر کسی وارد خونتون بشه محو تماشاش میشه و چند ثانیه‌ای رو احتمالاً نگاهش میکنه و تمرکز میکنه بهش و احتمالاً حواسش به هیچ جای دیگه نیست. یه دونه ووفر 5.2 اینچی داره، سایزش خیلی بزرگه، رو به پایین طراحی شده و 6 تا اسپیکر که مید رنج تا های رنج هستن و مجموعاً کنار همدیگه توان خروجی این اسپیکر رو میکنن 130 وات. نسبت به نسل قبلی از نظر قدرت و ولوم تغییری نداشته. کیفیت صدای این اسپیکر دقیقاً چیزیه که از هارمن کاردن انتظار داریم و همه چی سر جاشه. یه بیس خیلی عمیق و جذاب و دلنشین که امضای کار هارمن مخصوصا توی سری اورا هستش. تفکیک صدای فوق‌العاده که توی موزیک‌های مختلف شما رو حیرت زده میکنه که انقدر با کیفیت میتونید تمام قسمت‌های این موزیک و همینطور صدای وکال خواننده رو بشنوید و انقدر براتون جذابیت داشته باشه. ولومی که به اندازه اسپیکر و سایزش خیلی زیاده و برای مساحت 60-70 متری کاملا میتونه صدای مناسبی رو تولید بکنه. جالبه بهتون بگم که به نظر من وقتی دارید به این اسپیکر زیبا نگاه میکنید و صداشو میشنوید، حتما توی ذهنتون صدایی که دارید میشنوید کمی بهتر به نظرتون میرسه. انقدری که این هارمونی و این جذابیت ظاهری برای شما تو ذهنتون میتونه تصویرسازی بکنه و حتی کمک میکنه به اینکه تصورتون از صدا کمی بالاتر بره. برای اینکه این مدل رو با آورا استودیو 3 مقایسه کنیم کنار هم دیگه قرار دادیم و بارها سویچ کردیم بینشون، موزیک رو هی روی این انداختیم هی روی اون تا متوجه بشیم کدوم صدای بهتری دارن و اختلافشون باید بگم خیلی کمه. انقدر کمه که سخته براتون بخوام توضیح بدم، ولی اگر بشنوید حس میکنید که صدای این از دست قبلی یه کوچولو بهتر شد. بیس یه مقداری سنگین‌تر و قوی‌تر شده و شما اینو میشنوید روی صدا و شفافیت کمی بالاتر رفته. اصطلاحاً میگن صدا ریچ‌تر شده که حالا معادل فارسیش مثلا صدا غنی‌تر شده، پرتر شده، بازتر شنیده میشه. این اسپیکر تو جشن 70 سالگی هارمن کاردن رونمایی شد و معرفی شد و خیلی جالبه که هارمن روی این قضیه مانور داد که از متریال بازیافتی استفاده کرده. 100% پارچه آلومینیومی که توی این اسپیکر استفاده شده بازیافتی و 85% پلاستیکی هم که استفاده شده بازیافتیه. از متریال بازیافتی همچین کیفیتی ساختن هنر میخواد که هارمن از پسش بر اومده و شرکت‌های قوی همه دارن روی این قضیه مانور تبلیغاتی شدید میدن. توی جمع‌بندی هیلاتلی باید بهتون بگم خیلی سخته که یه رقص نور رنگی رو بخوای به یه اسپیکر اضافه کنی و کلاس کار از بین نره یا شبیه بقیه اسپیکرها نشه، ولی هارمن استادانه تونسته این کار رو انجام بده. قیمتش تقریبا 18 میلیون تومنه و به نظرم خیلی منطقی نیست که اورا استودیو 3 اگر دارید بخواد با این جابجا کنید، چون صداشون یکسانه. با اینکه این خیلی خوشگل‌تر شده، ولی به خاطر اینکه صدا یکسانه این کار نکنید بهتره. اما اگه نسل‌های قبل‌تر رو دارید یا اینکه می‌خواید برای اولین بار هارمن بخرید، به نظرم حتما یه مقداری بیشتر هزینه کنید و اورا استودیو 4 رو بگیرید به جای 3. دمتون گرم که ویدیو رو تا اینجا دیدید. امیدوارم دوست داشته باشید و راهنمای خیلی مفیدی باشه براتون. خیلی خوشحال میشیم و خیلی انرژی میگیریم وقتی ما رو حمایت میکنید.